پس رود بر راه تو بالا گذر شود. بر مادر بزرگ و وطن معتبر شود. با خویش نیست هر آن کس که با تو نیست. هر کس که یار تو شود او با ظفر شود. این مصرع‌های سرشار از محبت وطنداری و تشبس‌های جهانی پیشوای معظم ملت با قلم حق نظر غایب شاعر خلقی تاجیکستان تعلق دارد. در واقع همه زیبایی و خرمی و شکوه و جلال وطن نازنین و به همتا مایه افتخار تاجیکان و سرچشمه الهام ادیبان خوشبیان تاجیک است. همزمان در شعر مذکور از سوگند پیشوای ملت که به شیر مادر و همه مقدسات تاجیکستان یاد کرده بودند بازگو شده است. هنرمند محبوب میرعلی دوستی زاده باشد با صدای مرغله‌دار و دلپسند سرود ای سعادت وطن را اجرا نموده است. جاذبه شعر، موسیقی موافق، صدای دلانگیز و طرز سرودن سرود مذکور به انسان از جهت روانی تاثیر مثبت رسانیده برای بیداری خودشناسی ملی و وطن دوستی هر شنونده زمینه میگذارد. هر کس رود بر راه تو بالا گذر شود. بر مادری بزرگ و وطن معتبر شود. والاتر و عزیزتر از مادر وطن برای هر نفری خودآگاه و باننگار واژه‌ای نیست. در واقع میهن برای هر صاحب وطن مقدس و یگانه است. ای سعادت وطن سرود است که در آن محبت و شهامت و خرمی و زیبایی و نظرربایی تاجیکستان بیشت آسا و تلاش و زحمت‌های پیشوای ملت بازگو می شود. آنی که در این دیار گلبدامان تولید شده و به کمال رسیده است سعادتمند و دلشاد است، زیرا این سرزمین نازنین قدمجوی بزرگان، دیار خورشیدی و باشکوه و مرز نیکبختی وارثان می باشد. با توست هر کی مهر و وفا را شناسد و پیغمبر زمین و سما را شناسد و اصلا بعد تولید دولت نوین تاجیکان وقتی که جمهوری عزیز ما صاحب استقلال گردید در فضای کشور نیاز به اثرهای وطن دوستانه زیادتر شد و من پیش اصلا آهنگ نمی بستم، فقط سرایندگی می کردم و وقتی که دیدم که در حقیقت پیوسته باید که در روحیه وطن دوستی برای تربیت مردم بخصوص تربیت جوانان آهنگ های ایجاد کردم در کار. از پی جستجوی متن های وطن دوستانه شدن در کار و در همکاری با شاعران بسیار محبوب کشور که در حقیقت وطن سرا هستند. اینها گلنظر، نظام قاسم، حق نظر غایب، محمد غایب پیوسته در همکاری بسیار اثرها ایجاد میکردن. یعنی که شعرها می نویسند، ما شعرها را با آهنگ وارد میکردیم و در نتیجه سرودها تبدیل میافتند. سرودی که شما نامبر کردید ای سعادت وطن، این متن استاد حق نظر غایب است. سرچشمه میگیرد از قسمی یاد کرده اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت محبوب کشور محترم امام علی رحمان و تقریبا نیم سال زیادتر پیش متن شعر از کتاب استاد حق نظر غایب که من شناس شدم خوانده برآمدم با من بسیار مقبول افتاد. ما از پی ایجاد موسیقی شدیم و پیوسته زمزمه کرده می ایستادم و یک روز شیشته سر اسباب موسیقی پیانینو آهسته آهسته بند و بست کرده. در طول یگان 2 هفته اثر قریب که تیار شد. در جان خویش جان وطن را ببیند و خلق عزیز و حق خدا را شناسد. در سرود ای سعادت وطن همبستگی شعر و موسیقی تا حدی است که به تارهای قلب سامعان ناخون میزند. احساس والای وطن دوستی و صداقت به میهن را افزون می نماید.
ثابت می‌کند که سعادت هر شهروند تاجیکستان در کنار این وطنی به جان برابر زیستن و پیروی اصیل پیشوای ملت بودن است. هر یک زیبایی و خرمی و رشد و نموی وطن باعث سربلندی و دلشادی ساکنان دولت رو به پیشرفت و آباد و آزاد تاجیکان است. البته نازکی اثرآفرین با ترتیب خودش دارد که متخصصان شده هر یک بند و بستی او را هر یک تکتی او را تحلیل میکنیم، صحبت میکنیم تا که در جابجاگذاری وزن، در جابجاگذاری زده ها به خطاگیراه نتیم. یعنی که باید که موسیقی با سخن به هم جور باشه و هر دوش در سطح بلندی کسبی اجرا کرده شود. و مثل دیگر اثرهای این اثر نیز البته نوشته شد، ایجاد شد و همکاری کردیم با ارکستر سیمفونی دستگاه اجرای پرزیدنت، با خور تئاتر دولتی اکادمی اپرا و بالتی به نام صدرالدین عینی و از پی ثبت این اثر شدیم. در نتیجه در جشن استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان اثر روی صحنه آمد و اولین بار صدا داد. اصلا از ایجادیات سرایندگی یا که آهنگسازی من زیاده از 80% یا که فایزی اثرهای من موضوعهای وطن دوستانه اند. و البته که وقتی که ما دولت صاحب استقلال گشتیم تمامی شاخه‌های دولتداری آهسته آهسته رو به ترقی آوردن، ما حس کردیم که حس وطن دوستی همه قدر باید که بلندتر گردد و ما خیلی که محترم جناب عالی دائم تاکید میکنن وطن خود رو صدقاً دوست داریم. برای صدقاً دوست داشتن هر کسی ما باید که در اجرای کسب خود وظیفه خود صادقانه و صافدلانه خدمت کنیم. سوگندی تو مقدس و با شیر مادر است، سوگندی تو مقدس و با شرافت صاحب استقلالی و تلاش و زحمت‌های راهبر دولت مردم تاجیک در فضای صلح و ثبات و امن و آسایش عمر به سر میبرند و همگی حرف شکرانه بر لب دارند. در سرود مذکور نیز همین نعمت‌ها و ارزش‌های بی‌بها ستایش شده است. در این سرود شاعر از این همه دستاورد و سازندگی‌های مردم شرفمند تاجیک همچنین سیاست خردمندانه پیشوای ملت یادآور می‌شود و این همه را سعادت وطن می‌داند. من هم همین را سرمشق کار خود کرده و بخصوص برای تربیت جوانان که امروز در کنسرواتوری ملی بسیار جوانان بلایاقت تحصیل دارند و علاقه طول زیاده از 20 سال فعالیتش به تمام دسته‌های هنری کسبی جمهوری هنرمندان بسیار خوب، نوازنده ها، سراینده ها را ختم کرده رفته به کار شروع شدن و امروز بسیار اینها صاحب عنوان هستند، در جمهوری بسیار آبرو دارند، احترام دارند، یعنی که متخصص ارزنده کسب خود گشتند. و این سرودها چنین اثرها من فکر میکنم که امروز به طلبات جامعه جواب گفتن یا که برای تربیت جوانان مخصوص در روحیه وطن دوستی بسیار نقش بارز بازیده میتوانند و ما باید که همه وقت غیر از اون مثلا اثرهای لیریکی، اثرهای دیگری که می آفریم می سراییم بسیارتر دقت جدی به اثرهای وطن دوستانه تیم، برای اون که این اثرها در تربیت خیلی گفتم نقش اساسی خود را بازیده میتوانند. شهد صاحب استقلالی ملت تاجیک در سرود مذکور خیلی جذاب و زیبا تصویر شده است. خرد ازلی و تلاش‌های پیوسته پیشوای ملت که باعث زندگی آسایشته و کامیابی‌های نظررس تاجیکان گردیده است در سرود بر الله تجسم یافته است. به قدر این همه تلاش و زحمت‌ها و آبادی و آسایشتگی رسیدن رسالت هر صاحب وطنی باننگ و خودشناس میباشد، زیرا محض این جد و جهد کامل باعث شده که ملت تاجیک
و هر یک ساکنی مملکت به زندگی شایسته و دستاوردهای نظررس نائل گردیده تاجیکستان چون دولت مترقی و سازنده میان جهانیان اعتراف شود. مقدسات این سرود در آن است که سرچشمه میگیرد از سوگند محترم جناب عالی. سوگند تو مقدس و با شیر مادر است. سوگند تو مقدس و با نام کشور است. سوگند تو مقدس و با نام کشور است. سوگند تو با نام بزرگی ملت است. با چنین مصرع سر می شود. در این قسم تمامی چی گویم بزرگی زندگی، بزرگی تاجیکستان عزیز، تمام شاخه های لازمی که هر یک انسان باید در قلبش داشته باشد، همه او را دوست دارد، از همینا سرچشمه میگیرد و البته همه اینا به نظر گرفته این اثر تولید یافت. این وظیفه هر یک شهروند تاجیکستان است. قسم خورده پیشوای معظم ملت باید که سردفتر یا که سرمشق یا که بالای میزکاری هر یک شهروند باشد، هر یک شخصی مسئول جامعه باشد، هر یک شخصی وظیفه دار باشد که همین قسم مقدس است و ما نیز مقدسات ملت که در اینجا هست با این قسم باید که فدایانه و سرسپرده تمامی گفته های جناب عالی که فقط دلسوزی و غمخواری برای پیشرفت وطن عزیز، برای آبادانی وطن عزیز که هست وطن آباد ساختن و ما باید که این چیزی را نادیده نگیریم، از این دور نباشیم، در اجرای وظیفه‌های خود باید که نقش خود را اجرا نماییم. سرود افتخاری ای سعادت وطن از آن شهادت می‌دهد که ایجاد پرمضمون و تاثیربخش یک واسطه تربیه وطن دوستانه نورسان و جوانان میباشد، زیرا با تنین آن در نهاد هر نفر فضیلت‌های نیک انسانی بیدار می شود. نسل‌ها را به وطن دوستی و سازندگی و آبادگری هدایت می کند. به تحکیم صلح و ثبات، استقلالیت دولتی و رسیدن به قدر این مرز و بوم اجدادی دعوت می نماید. توسط این سرود هنرمند، شاعر و آهنگساز ثابت می کنند که هر صاحب وطن تنها در دامان سبز اندر سبز میهن و سرزمین بی‌نظیر و بهشت‌آسا با اسم تاجیکستان بی‌نظیر میتواند خوشبخت و آسوده و آسایشته زندگی کند. توست هر کی مهر و وفا را شناسد و پیغمبر زمین. در زمان برخورد تمدن‌ها داشتن اندیشه ملی امر ضروری محسوب می شود. در این راستا ایجاد سرودهای افتخاری و دعوتی که در ضمیر نسل‌ها حس هویت ملی را بیدار کرده به خودشناسی و درک کردن ارزش‌های ملی هدایت می نماید خیلی مهم دانسته می شود. پس خوش به حال آن هنرمندی که با ایجاد سرودهای وطن دوستانه برای بیداری حس خودآگاهی ملی جوانان سهمگذار است، زیرا تنها نسلی که دارای اندیشه ملی و یا خود ایده ملی می باشد با صدق و محبت برای رشد میهن جهد نموده در تحکیم استقلالیت دولتی، صلح و ثبات نقش مهمی گذارد.